خب زن داداش، چطورین شما و مرسی از این که برام وقت گذاشتین. چرا مثل غریبه ها حرف میزنین؟ شما دوست شهزادین و درست مثل عضوی از خانواده‌مون. خب به هم بگین که چی کارم داشتین؟ زن داداش راستش زن داداش من راجع به روابط الینا یه چیزایی فهمیدم، پس میخواستم راجع به این قضیه با شما مشورتی داشته باشم. زن داداش چی شده؟ اسین شاید شما فراموش کردین که گفته بودید تو موضوعات شما و الینا دخالت نکنم. آره یادم هست زن داداش، ولی الان خودم دارم ازتون میپرسم. اسین لطفاً منو توی این موضوع دخالت ندین. فردا یه موضوعی پیش میاد شما از چشم من میبینین و همه منو متهم میکنن که من زندگی یه نفر رو خراب کردم. لطفاً منو وارد این موضوع نکنین. آخه ببینین زن داداش، شما راجع به الینا هرچی میدونین لطفاً به من بگین. شما قبلا یه بار تلاش کرده بودین چیزی به هم بگین، اما من دقت نکرده بودم، اما واقعا نیاز دارم بدونم، پس لطفاً به هم بگین. تلاش نکردم بدونین، بلکه خواستم هشدار بدم. اونم به خاطر اینکه دوست صمیمی شهزادین و یه آدم خیلی خوب. شما هیچ وقت فکر کردین که شوهر اول الینا علی چرا بهش شک میکرد؟ به قولی اون به زنش تهمت میزد. مگه اون مرد دیوونه است که به زنش تهمت بزنه؟ اون هنوزم به شهزاد زنگ میزنه، اما محض رضای خدا اسین به شهزاد راجع به این موضوع چیزی نگین، چون که شهزاد نمیدونه که من این چیزا رو میدونم و من اصلا به روش نمیارم. الان که فکر میکنه نمیدونم داره انجام میده، فردا که بفهمه میدونم آشکارا جلوم انجام میده. یعنی این روند هنوزم ادامه داره؟ این روند اصلا پایان نداره. کسی نمیتونه این روند رو تموم کنه. خواهرشم همه چی رو میدونه، پس شما لطفاً اونجا نرین و اسمی از من نبرین. آبجی فرو هم همه چی رو میدونه؟ اون که دیوونه الیناست. تموم مشکلات دنیا رو که فقط من دارم. جلوی هر کسی آدم بده کیه؟ هنا. من هر جایی برم، هر جایی بیام، با هر کی برم به من هزار جور گیر میدن. زندگی واسم جهنمه. زن داداش من این آدما رو درک نمی کنم. شما این شهزاد و آبجی فروها ببینین، در ظاهر چقدر خوب به نظر میرسن، اما در واقعیت چطوری هستن این آدما؟ الینا خانم هم که ظاهرا خوب به نظر میرسه. اشتباه بزرگی کردم اسین. من دونسته و ندونسته چیزایی بهتون گفتم. شما حرفای منو باور نکنین. شما فقط به خودتون باور کنید و به الینا. من میرم. نه لطفاً داداش. زن داداش